با عرض سلام بینندگان مهربان، واقعا چند اظهارات اخیر دونالد ترامپ پرزیدنت ایالات متحده آمریکا یک نوع تکان دهنده برای سران کشوران اروپایی و خود زلنسکی می باشند که دونالد ترامپ پیش از دیدار با زلنسکی اظهارات خود را در شبکه خود پخش کرد و از جمله گفت در این گفت و شنیده که حالا با زلنسکی در نظر است مسئله کریم و ناتو در مد نظر نیستند. این اظهارات برای اوکراین یا که برای پیش از دیدار با زلنسکی یک نوع فشار سیاسی بالای زلنسکی پذیرفته شدند و از این سبب یک تعداد سران کشورهای اروپایی در این سفری که زلنسکی به واشنگتن دارد امروز و دیدار با ترامپ در نظر است همراهی میکنند. حتی رئیس ناتو هم در این گفت و شنید زلنسکی را همراهی میکنند تا اینکه به مانند ملاقات پیشینی زلنسکی در ماه فوریه گذشته با دونالد ترامپ که یک حالت بحث برانگیز را با وجود آورد دوباره تکرار نشود و زلنسکی زیر فشار اداره دونالد ترامپ به شرط‌های روسیه راضی نشود. از این سبب سران کشورهای اروپایی زلنسکی را در این سفر همراهی میکنند و در نظر است که نخست دونالد ترامپ با زلنسکی ملاقات بکند و بعداً هم با سران کشورهای اروپایی که زلنسکی را در این سفر همراهی دارند گفت و شنید بکنند و از آن جمله و این است که در یک دو روز گذشته بعد از همان دیدار دونالد ترامپ و پوتین در آلاسکا اگرچه نتیجه های آن تا هنوز برملا نشدند ولی بعضی از آنها را برملا کردند و نماینده دونالد ترامپ با روسیه استیو ویتکو با CNN میگوید در ملاقات ترامپ و پوتین ما با کفالت‌های امنیتی قوی رسیدیم که قاعده ها را تغییر میدهند. وزیر خارجه آمریکا میگوید ما برای اوکراین کفالت‌های امنیتی تهیه میکنیم و روسیه باید این طلب را بفهمد. این سازش برای خاتمه جنگ در اوکراین دشوارترین است در میان همه سازش هایی که ما کردیم. دونالد ترامپ میگوید پیشرفتی بزرگ با روسیه حاصل شد. این بیانگر آن است که ترامپ تلاش دارد نشانی پیشروی در مذاکرات با پوتین نشان دهد. او میخواهد خود را همچون شخص معرفی کند که میتواند جنگ را زود خاتمه دهد. اظهارات دوم ترامپ باز هم بیشتر از اظهارات قبلی اش تکان دهنده است. پرزیدنت اوکراین میتواند جنگ را فوراً خاتمه دهد اگر بخواهد یا ادامه دهد. این بیانگر آن است که ترامپ مسئولیت ادامه جنگ را بیشتر به دوش زلنسکی میگذارد. به نظر میرسد که او میخواهد بگوید که اگر کیو آماده به امتیازها باشد صلح زود به دست می آید. این پیام میتواند فشار سیاسی به زلنسکی افزایش دهد. و اظهارات سوم ترامپ این بود که کریم بر نمیگردد و اوکراین به ناتو نمی پیوندد. این سخت‌ترین و جدیدترین نقطه است که ترامپ با این سخنها به طور عملی پیش دیدار با زلنسکی موقع روسیه را نسبت به کریم میپذیرد و همزمان راه اوکراین به ناتو را میبندد. برای کیو این میتواند یک ضربه بزرگ باشد زیرا همیشه میخواست عضو ناتو شود. برای اروپا نیز نگران کننده است چون معنای آن را دارد که کفالت امنیتی با اوکراین پوره از ناتو نمی آید. خلاصه اظهارات ترامپ نشان میدهند که او میخواهد صلح زود و به معامله با روسیه انجام شود ولی این صلح احتمال به امتیازهای بزرگ اوکراین به دست می آید. کریم، ناتو و شاید قسمهای دونباس. برای زلنسکی و اروپا این سخنها هم فشار می آورند و هم تشویش
زیرا به معنای صلح با شرایط روسیه میتواند باشد.